درود بر دوستان و همراهان عزیز. وحید خیراندیش هستم و توی این ویدیو اندیکاتور واگرایی رو خدمت شما معرفی میکنم، یا بهتر بگم اندیکاتور زنجیره واگرایی یا همون مالتیپل دایورجنس. چرا که این اندیکاتور این قابلیت رو داره که واگرایی های متوالی رو شناسایی بکنه. خب تعریف واگرایی رو شما خیلی خوب استحضار دارید که در واقع دو تا مرجع مختلف رو با هم دیگه مقایسه میکنیم. مثلا چیزی که حالا متداول هست، قیمت و یک اسیلاتوری مثل RSI رو. جایی که قیمت صعودی هست ولی اسیلاتور که مثلا RSI باشه نزولی هست، یا برعکس قیمت نزولی و RSI صعودی هست. اینجاها رو ما تحت عنوان واگرایی میشناسیم. اون روشی که متداول و مرسوم هست رو من عرض میکنم خدمتتون که دو تا قله در نظر گرفته میشه. این که حالا کجاها رو ما بگیم قله، یا اینکه دو تا دره‌ای که در نظر گرفته میشه حالا کجاها رو بگیم دره، این رو من در ادامه عرض میکنم خدمتتون. فرض کنید مثلا اینجا یک قله‌ای هستش که شناسایی میشه، اینجا هم یک قله هستش. قله دوم بالاتر هستش، پس قیمت صعودی هست. اگر من RSI رو بیارم روی چارت و RSI متناظر با اینها برعکس باشه، ببینم حالا این اتفاق اینجا افتاده یا نه. ممکن است این اتفاق برقرار باشه یا نه. من از قسمت تکنیکالز RSI رو میارم روی چارت و اینجا اگر بخوایم همچین چیزی رو ببینیم، خب ظاهرا شرایط حالا اونجوری که من میخواستم نیستش، ولی خب حالا فرض کنیم که اینجا RSI مقدارش برعکس بوده باشه، یعنی RSI از اینجا یه مقدار کاهشی داشته باشه. ما میگیم که اینجا یک واگرایی اتفاق افتاده. این واگرایی از نوع معمولی یا رگولار هستش که البته این اندیکاتور واگرایی‌های رگولار رو داره نمایش میده. خب این یک واگرایی هستش که تحت عنوان سینگل ما میشناسیم، یک واگرایی تکی هست. اما در نظر بگیرید شرایطی رو که بین این قله و این قله هم همچین شرایطی برقرار باشه، بین اینها هم یک واگرایی برقرار باشه. اون وقت این دو تا واگرایی متوالی و پشت سر هم هستن. این رو ما یک واگرایی دوال میشناسیمش، دیگه دوتایی هستش. اگر این قله هم با یک قله قبل از خودش یک واگرایی داشته باشه، اون وقت سه تا واگرایی پشت سر هم اتفاق میفته، بهش میگیم تریپل. خب یک واگرایی تریپل خب احتمال خیلی زیاد سیگنالی که به ما میده میتونه خیلی مطمئن‌تر باشه نسبت به واگرایی که از در واقع سیگنالی که از واگرایی تکی ما داریم دریافت میکنیم. خب من این موارد اضافی رو پاک کنم، خود اندیکاتور رو بیارم روی چارت و راجع به اون صحبت بکنیم. اندیکاتور مالتیپل دایورجنس رو من اگر اضافه کنم روی چارت، خب توی حالت دیفالت این اندیکاتور روی حالت تریپل هست، ولی شما میتونید حالت سینگل یا دوال رو هم انتخاب کنید. من اگر سینگل رو انتخاب کنم، خب اینجا رو یک واگرایی جدا میبینه. مثلا اینجا بین این دوتا واگرایی هست، اینجا واگرایی داریم، اینجا داریم، و خب ممکنه چارتمون یه مقدار هم حتی شلوغ به نظر بیاد. حالا آپشن هایی که توی این اندیکاتور داریم، اول این که ما میتونیم اسیلاتوری که روی اون واگرایی رو پیدا میکنیم خودمون تعیین کنیم که اسیلاتوری که ما داریم در نظر میگیریم RSI باشه، مکتی باشه، یا مثلا هیستوگرام مکتی باشه، خط CCI باشه. میشد حالا اسیلاتورهای دیگر رو هم اضافه کرد، ولی خب من پرکاربردتریناشو آوردم که خیلی شلوغ نباشه. و این RSI که اینجا استفاده میکنیم میتونیم پریودش رو تعیین کنیم، CCI رو، و همینطور مکتی رو ما میتونیم اون اینپوت هایی که داره رو اینجا لحاظ بکنیم. اما زمانی که ما داریم یک واگرایی رو شناسایی میکنیم، عرض کردم خدمتتون ما مثلا واگرایی نزولی رو وقتی میخوایم پیدا کنیم باید بین دو تا قله دنبالون بگردیم، با این شرط که قله دوم بالاتر باشه. به عنوان مثال من اینجا رو بیام در نظر بگیرم، یک قله اینجا داریم، یک قله اینجا، قله دوم بالاتر هستش و اگر RSI متناظر اینها رو بررسی بکنیم، RSI این کندل باید بالاتر از RSI این باشه که واگرایی تایید بشه. من برای اینکه حالا مطمئن‌تر بشیم یک بار دیگه RSI رو میارم روی چارت
حالا چرا RSI؟ چون من این رو هم دقیقا اینجا داشته باشمش. چرا RSI؟ چون اینجا اسیلاتورمون RSI انتخاب شده. من RSI رو مجدد میارم روی چارت و عذرخواهی میکنم، اینجا یه مقدار شلوغ هست. خب متناظر با اینها رو ببینیم، مقداری که RSI اینجا داره اینجاست و این یکی اینجاست. یعنی من اگر اینجا یک خطی ترسیم بکنم، خطی که RSI ها رو به هم وصل میکنه یک خط نزولی خواهد بود. بنابراین اینجا یک واگرایی اتفاق افتاده. خب این قسمت RSI رو چون من نیاز ندارم دیگه از روی چارت پاک میکنم. خب اینجا این واگرایی اتفاق افتاده. اما یک موضوعی رو در نظر داشته باشید، این که قله ها رو ما چجوری تشخیص میدیم؟ این که من تشخیص دادم مثلا اینجا یک قله هست یا اینجا یک قله هست. معمولا اینجوری هستش که ما یک پیوت رو، یک قله رو وقتی میخوایم شناسایی کنیم، مقدار اون رو با مقدار کندل های قبل و بعدش مقایسه میکنیم. اینجا اون تعداد کندل ها رو اینجا لحاظ کردیم، 5 تا هست که جایی که های یک کندل از 5 تا کندل قبل و بعدش بالاتر باشه اون رو یک قله میبینه. اما موضوعی که خیلی مهم هست، اینجا من اگر بخوام این رو تشخیص بدم که اینجا قله است، باید صبر کنم 5 تا کندل بعد از این شکل بگیره و اینجا تازه تشخیص میدم که این کندل قله بوده و این خط واگرایی رو ترسیم میکنم. خب ممکنه دیر بشه برای ورود به معامله. بنابراین اینجا من یک آپشنی رو اضافه کردم، اون پیوت آخری که میخوایم واگرایی رو روی اون پیدا بکنیم. اگر نوع سینگل باشه، خب پیوت اول رو که میایم با 5 تا کندل قبل و بعدش مقایسه میکنیم، ولی پیوت دوم این داستان رو خواهیم داشت. اگر مثلا نوع دوال باشه، خب پیوت 1 2 رو با این شرایط میسنجیم و پیوت آخری که ما میخوایم سیگنال رو دریافت کنیم با شرایطی که عرض خواهم کرد پیدا میکنیم. اینجا ما میایم جای رو قله میبینیم، فقط صرفا پیوت آخر رو که از یک تعداد کندل قبلش که همون عدد بالایی است، 5 تا کندل قبلش های بالاتری داره، ولی کندل های بعدش رو ما دیگه با 5 تا مقایسه نمی کنیم، یکی گذاشتیم. حالا میتونیم عددهای دیگه انتخاب کنیم. همین که یک کندلی شکل بگیره که هایش پایین تر از های کندل قبل باشه، کندل قبل رو های در نظر میگیریم، یک پیوت های در نظر میگیریم. البته دیگه اون کندل با 5 تا کندل قبلش مقایسه شده. چرا این کارو کردیم؟ برای اینکه سیگنالی که صادر میشه خیلی دیر نباشه برای ورود به معامله. البته این عدد هرچه کمتر باشه ممکنه این قله‌ای که ما شناسایی کردیم نقض بشه، یعنی خیلی مطمئن نخواهد بود اون قله. هر چقدر هم زیاد باشه، خب قله رو مطمئن‌تر شناسایی می‌کنیم ولی ورود به معامله دیرتر خواهد بود لاجرم. بنابراین این رو شما خودتون میتونید تعیین کنید. من وقتی یک گذاشتم، یک کندل که شکل گرفته اینجا این فلش رو می‌بینید سیگنال به ما داده، ولی اگر 2 میگذاشتم باید 2 تا شکل می‌گرفت، پس اینجا به من سیگنال میده. اگر 3 بگذارم اینجا به من سیگنال میده و ممکن حتی این کندل سوم های بالاتر از این بزنه و اصلا پیوت بودن این نقطه رو نقض بکنه دیگه. پس این قابلیت به این دلیل اضافه شده که شما بتونید یک مدیریتی داشته باشید راجع به این که چقدر میخواید اون پیوت رو مطمئن تشخیص بدید و چقدر میخواید سریع باشه. این دیگه باید یک تعادلی بین اینها برقرار کرد. خب این که ما چه شکلی داریم پیوت ها رو شناسایی میکنیم، در مورد پیوت لو هم همینجوری هستش. فاصله ای که 2 تا پیوت از هم دیگه دارن برای اینکه بین اونها واگرایی رو بسنجیم، خب ما نمیخوایم مثلا یک کندل اینجا باشه، یک کندل خیلی با فاصله باشه بریم واگرایی رو بسنجیم. فاصله اینها رو خود شما میتونید تعیین کنید که الان من اگر اینجا رو اندازه بگیرم 57 تا کندل هست. فاصله ای که ما اینجا تعیین کردیم گفتیم بین 20 تا 150 تا کندل. اگر تو این محدوده باشه واگرایی رو پیدا میکنه. البته برخلاف خیلی از اندیکاتورهایی که برای واگرایی نوشته شدن که میاد یک قله رو صرفا با قله قبلش مقایسه میکنه، این توی این بازه 20 تا 150 کندل کل کندل ها رو چک میکنه و هر کدوم که شرایط رو داشته باشن برای ترسیم واگرایی رو ترسیم میکنه. یعنی
اگر با پیوت قبلش واگرایی نداشت نمیگه که اینجا واگرایی وجود نداره و میره با پیوت های قبل هم مقایسه میکنه این رو. خب یه موضوع دیگه این که خطی که بین اینها ترسیم میشه. ببینید الان اینجا یک قله داریم، اینجا یک قله، یک خطی بین اینها ترسیم شد. این خط واگرایی این بین هیچ کندلی رو کراس نکرد. خب ببینید ولی اینجا یک پیوت اینجا داریم، یک پیوت اینجا داریم. خطی که بین اینها ترسیم شده شادو این کندل های وسط رو تاچ کرده. خب این که ما اینجایی که این تاچ میشه رو بخوایم کماکان این واگرایی رو معتبر بدونیم یا نه، این آپشنال هست که اون ریجکتد تاچ یعنی چه نوع تاچی دیگه باعث میشه که معتبر نباشه. من اینجا گذاشتم بادی، یعنی اگر بادی یک کندلی رو این وسط تاچ کرد دیگه این معتبر نخواهد بود. ولی من اگر این رو میگذاشتم روی کندل، یعنی هر نقطه از کندل تاچ بشه معتبر نیست. اگر این رو بگذارم روی کندل، خب این معتبره چون این وسط هیچ کندلی تاچ نشده. ولی این واگرایی دیگه معتبر نخواهد بود چون این وسط اینجا تاچ شده. من این رو میگذارم کندل و میبینید که این یکی دیگه حذف شد. این دیگه جزء واگرایی ها لحاظ نمیشه. یه حالتی هم داریم که نان، یعنی کلا همه رو در نظر میگیره. مهم نیست که اگر این وسط بادی یا کندلی تاچ شده باشه که خب بگذارم اینجوری، تعداد واگرایی‌هایی که نمایش میده خیلی بیشتر خواهد بود. شاید خیلی‌هاش دیگه اونجوری که ما میخوایم نباشه. مثلا میاد بین یک پیوتی که اینجاست و پیوتی که اینجاست هم واگرایی در نظر میگیره، ولی خب میبینیم که این بین کندل ها تاچ کردن رفتن بالاتر. ولی به هر حال این آپشن وجود داره، هرچند خیلی منطقی نیست. شاید بهترین گزینه همین بادی باشه که اینجا لحاظ بکنیم و واگرایی ها رو بر اون اساس داشته باشیمش. خب این واگرایی نوع سینگل بود. واگرایی ها هر چی حالا اون تعداد متوالی که پشت سرم اتفاق میفتن بیشتر باشه، خب اعتبار این واگرایی که ما تشخیص دادیم بیشتر خواهد بود. من اگر این رو بگذارم روی دوال، اینها رو دیگه نمایش نمیده واسه من چون دو تا واگرایی پشت سر هم اتفاق نیفتاد. بیام ببینم کجا یک واگرایی دوال داریم. خب ببینید اینجا رو بین این دره و این دره، یعنی این دره رو در نظر بگیریم و این دره، یک واگرایی بین این هاست. بین این دره و این دره هم یک واگرایی. پس دو تا واگرایی پشت سر هم اتفاق افتاده. اینجا به ما سیگنال داده و برای تشخیص این دره ببینید این دره از 5 تا کندل قبل و بعدش پایین تر هست چون ما این عدد رو اینجا 5 گذاشته بودیم. این دره هم همینطور از 5 تا کندل قبل و بعد پایین تر است، ولی این دره از 5 تای قبل پایین تر هست اما فقط با یه دونه بعد از خودش سنجیده شده و واگرایی خوبی هم تشخیص داده شده که قیمت بعد از اون صعود داشته. خب من اگر اینجا این عدد رو 2 میگذاشتم، اینجا به جایی که روی این کندل سیگنال بده کندل بعدی میشدن. من اینو میگذارم 2، این میاد روی بعدی و همینطور 3 4 اگر بگذارم به هر حال میاد بعدتر و اینجا خب سیگنال با تأخیر هستش ولی خب سیگنال مطمئن تری میده. یعنی برای اینکه بفهمیم اینجا واقعا یک دره بوده اجازه میدیم کندل های شکل بگیره که مطمئن بشیم، ولی خب ممکن هست دیگه ورود به معامله دیر شده باشه. خب یه موضوع دیگه این که ببینید الان اینجا خب دو تا واگرایی اتفاق افتاد، اینجا اوکی است، ولی خب یه حالتش رو هم اگر در نظر میگرفتیم این بود که اینجا بشه یه واگرایی شماره 1، اینجا واگرایی 2، یعنی بین این دو تا دره هم یک واگرایی ما داشتیم. پس این هم یک واگرایی هستش چون ما حالت دوال انتخاب کرده بودیم. همین رو در نظر بگیرید. من اگر تریپل انتخاب بکنم چه خواهد بود؟ اینجا یک واگرایی اینجا داریم، یه واگرایی اینجا داریم و یه واگرایی هم اینجا داریم. 1 2 3. اینجا به ما سیگنال خواهد داد ولی این دیگه سیگنال نخواهد بود اگر تریپل بگذارم چون 2 تا اینجا شکل گرفته. اون اجازه میده 3 تا که شکل گرفت به ما سیگنال بده. یعنی من اگر این رو از نوع تریپل انتخاب بکنم دیگه اینجا سیگنال نخواهیم داشت چون 2 تا پشت سرمه، ولی این سر جای خودش میمونه و این به این شکل خواهد بود.
رنگ این خطوطی که اینجا هستش، ببینید اینجا الان یک واگرایی صعودی اتفاق افتاده، بولیش هست دیگه. رنگ ها رو ما بخوایم انتخاب کنیم، اولی رو مثلا من اگر قرمز بگذارم میاد این اولی رو قرمز، البته اولین که من میگم از سمت چیز آخر داره میشموره، حالا خیلی مهم نیست این ترتیب رنگ ها. بعدش این هستش آبی رنگه، مثلا من یکی رو مشکی بگذارم، میبینید که دیگه حالا میتونید با رنگ های متفاوت همینها رو ببینید و به این شکل شما میتونید واگرایی های دوال یا تریپل رو هم روی چارت داشته باشه. الان چون تیک تریپل فعال هست، مثلا اینجا یک واگرایی بیاریش تریپل هست که چون تریپل هست میشه 4 تا پیوت متوالی که مجموعاً 3 تا واگرایی رو پشت سر هم شناسایی میکنه که خب سیگنال خیلی خوبی هم داده. اما ببینید اینجا این کندلی که این واگرایی که شناسایی شده این وسط کندلی رو تاچ کرده. ما چون گفته بودیم حالت ریجکتش جایی هستش که بادی تاچ بشه، ولی بادی تاچ نشده، شادو کندل تاچ شده، این مشکلی نداشت. ولی من اگر مثلا این رو روی کندل میگذاشتم دیگه این واگرایی رو تشخیص نمیداد و چون این واگرایی رو تشخیص نمیداد، خب واگرایی تریپل رو هم بهتر تشخیص نمیداد که خب شاید اگر بگذاریم روی کندل خیلی سخت گیرانه باشه، به نظر میاد که اون رو حالت بادی بهترین گزینه باشه. و شما میتونید بگید که واگرایی های صعودی رو میخواید یا واگرایی های نزولی رو میخواید، که من اگر اینجا تیک واگرایی های بولیش رو بردارم این رو دیگه واسه ما نمایش نمیده، ولی اون بیاریشه رو خواهیم داشت اون واگرایی. ولی اگر تیک اون رو هم بردارم اون واگرایی رو هم دیگه نمایش نمیده. این اندیکاتور رو هم من لینکش رو در اختیارتون میگذارم. یک لینکی هست برای اندیکاتور ساده تر و یه لینکی هست برای اندیکاتور اصلی و امیدوارم که بتونه مفید باشه برای شما. براتون آرزوی موفقیت دارم. شاد و پیروز باشید.